کیا اینجا تا حالا فقیر بودن؟ تو را ابوالفضل نگاه کن، همه پسرها دستشون آوردن بالا. خیلی برام عجیبه، هیچ دختری گردن نمیگیره که یک روزی فقر رو شاید تجربه کرده یا مثلا زندگی سختی داشته. شما پای صحبت هر دختری بشینی بلا استثنا اینو میگه: من کلا آدم مستقلیم، همیشه رو پای خودم وایستادم. بعد یه ذره ریز میشی تو زندگیشون، میبینی بعضیاشون رو پای همه وایستادن جز پای خودشون. ادامه داره. خانوادم داشتن، من نمیخواستم ازشون، چون همیشه اعتقاد داشتم که باید خودم کار کنم و خودم پول در بیارم. صدای ذهن حضار. من واقعا به شخصه توی فقارت و توی یک محله داغون شهرمون بزرگ شدم. معروف بود به محله هفت کچلان. حالا چرا بهش میگفتن هفت کچلان؟ چون دور تا دور خونه ما 7 تا خونواده بودن که هم کچل بودن هم دیوونه، و واقعا دیوونه بودن. دیوونه هایی که کارت داشتن، بچه ها هست شاهده، رفتارهای خیلی عجیب غریبی داشتن، شما اصلا امنیت نداشتید. ببینید شما همین که با 7 تا کچل مواجه شی خودش موقعیت ترسناکی. حالا فکر کن دیوونه هم باشه. بعد مامانم من 5-6 سالم بود، به خاطر اینکه نترسم تو محل داشتم رد می شدم و اینا، به من میگفت که هر وقت اینا رو دیدی بسم الله بگو، نترسی، این بیشتر منو میترسون. ترس شدید حضار. این 7 تا دیوونه انقدر امنیت ما رو به خطر انداخته بودن که ما هر چند وقت یه بار که چه عرض کنم، دم به ساعت زنگ میزدیم 110 بیاد اینا رو جمع کنه. یعنی انقدر پلیس دیگه اومده بود تو محل ما، بعضی شبان نمیرفت، میگفت شام یه لقمه نونه دیگه دوره هم میخوریم. خیلی با هم ندار شده بودیم. حتی یادمه یه سری یکی از همسایه‌مون هم این دیوونا داشت خونه‌شو آتیش میزد، ما ترسیده بودیم، زنگ زدیم 110 که پلیس بیاد. پلیس برگشت گفت ما زیادی زحمت دادیم، این سریو شما تشریف بیارید. ریختن پشمای حضار. بعد اسمای عجیب غریبی داشتن بچه‌ها، مثلا اسمشون بود شاهرخ، شهلا، شهرام، پرویز، پیام، رویا، سامان. اسماشون واقعا تو اون زمان خیلی بی‌نظیر بود. ببین اینا دیوونه بودن ولی تو انتخاب اسم خیلی خوب بودن. حتی یکی از این دیوونه‌ها 2 تا زن داشت، هم خیلی خوشگل بود هم خیلی خانوم بود. یعنی اون دیوونه تو انتخاب همسر از من موفق‌تر بود. چرا فقط همینجا خندیدی؟ خوشش اومد. راست میگی، معلوم داره میخندی. تو راه براش تعریف کرده بودم خیلی خند میگفت اینو حتما بگو. بعد تازه میگم بقیه شوخیات دیگه چرا اینجوری نیست به امیرعلی خیلی بعد خیلی جالب بود. مثلا یه بار یادمه با همین آهنگ امید تومحشری که گفتم، من و مامانم خونه تنها بودیم، شاهرخ با زنش دعوا کرده بود سر چی؟ سر اینکه چرا تو ترشی درست میکنی میفروشی، و شیشه های ترشی رو برداشته بود پرت میکرد سمت پنجره خونه ما، شیشه هامون داشت میشکست. بعد من داشتم فکر می‌کردم خدایا این دیوونه هم تو انتخاب اسم موفقه، هم تو انتخاب همسر موفقه، هم پرتاب دست موفقی داره. اصلا واقعا خیلی عجیب بود. زنگ زدیم 110 گفتیم اینجوری شده، 110 گردن نگرفت بیاد، گفت ببین ما که نمیام، شما هم جایی نرید ببینیم چه گویی میخواد بخوره دیگه. خلاصه بدبختی ما تو محل فقط همین نبود. خب شما فکر کن تو همچین شرایطی همه بچه‌ها میرفتن تو کوچه تو خیابون بازی میکردن دیگه. من امنیت نداشتم برم تو کوچه خیابون بازی کنم، که تنها سرگرمی بود که بشینم تو خونه تلویزیون ببینم. بعد تلویزیون سال 78 اینا از این سیاه‌سفیدا بود. البته سیاه‌سفید نبود، من بابام اعتقاد داشت که خب که چی، حالا همین کارمون رو راه میندازه دیگه، نمیخواد بهترشو بگیریم. من پلنگ صورتی اون موقع سیاه‌سفید میدیدم. بعد اصلا برام همش عجیب بود چرا بهم میگن پلنگ صورتی. تا یه روز بابام از این تلق آبیا گرفت گذاشت جلوی تلویزیون، دیدم این آبی شد، بیشتر پشمام ریخت. و در واقع ببینید من
کسی بودم که تو 5 سالگی فهمیدم ما پلنگ صورتی نداریم. تفکر حضار. مشکل من فقط این نبود. ببین فقر تو همه تار و پود زندگی ما رخنه کرده بود، تو افکار پدر مادرم، تو افکار خودم، همه جا. شما قطعا براتون پیش اومده که مثلا اگه بچه دوم به بعد باشی، لباسای خواهر برادر قبلیتون رو مثلا یه سری‌ها رو گذاشتن، شما هم استفاده میکنی. من فقط لباسای خواهرم رو استفاده نمی‌کردم، من پوشکشم استفاده می‌کردم. بعد تو همون شرایط میرفتم مدرسه، میدیدم کلاس اول، میدیدم همکلاسیام از این کفشا پوشیدن که زیرش چراغ داره. دیدم کفشش زیرش چراغ داره، کیفش چراغ داره، اینجا همه چراغ داره، رو مقنعش چراغ. من نمیدونم این همه چراغ کدوم راهو میخواست براشون روشن کنه که تو اون راه برای من ریده بودن. بعد خیلی جالبه اینا مثلا بابا ماماناشون براشون تولد میگرفتن، مهمونی شام میدادن، ما خودمون بعضی شبا شام نداشتیم، اینا به مردم شام میدادن. تو همون شرایط عکسای دوره مدرسه منو برید ببینید، تو همه عکس‌ها ردیف جلو وایستادم اینجوری. واقعا نمیدونم از چی اینقدر خوشحال بودم، از چی داشتم لذت میبردم، نفهمیدم هیچ وقت. بزرگتر شدم رفتم دانشگاه، با چیزای جدیدتری آشنا شدم. اونجا فهمیدم که همکلاسی ها و همسنای من خیلی اسمای عجیب غریب تری هم دارن نسبت به من. مثلا من یه همکلاسی داشتم اسمش بود گلوریا شمس. بعد گلوریا شمس اسم باباش بود پویان شمس. ببین این آدم محکوم بود به ثروتمند بودن واقعا. بعد بی‌ناموس اسم مامانش بود هلن افشار. مگه اسم مادر هلن میشه؟ بعد من هی با خودم فکر میکردم من عارف عسکری زاده غفور سگ کی باشم جناب گلوریا. تازه رفته بودم سر کار، بعد خدا شاهده اینو میگم همینجا چال کنید تو گوشت بگیر. من دوستامو میدیدم مثلا دوست پسراشون بی خود و بی جهت براشون آیفون میخریدن کادو، بعد من سگ زندگی مثل چی کار میکردم، چست و من جمع کردم رفتم یه HTC دست 2 خریدم. بابام مثل سگ منو زد که مطمئن شه پول اینو خودم در آوردم کسی بود. بعد من همش میگفتم یعنی خدایا این یکی بخواد برای من گوشی بخره با HTC دست 2 بخره. تو پیش خودت چه فکری کردی؟ و از این جالبتر این بود که یه روز تصمیم گرفتم مستقل شم با همون یه ذره پولی که جمع کرده بودم، چون حقیقتا نمیتونستم نیاورون بگم 250 تومن که نداشتم و اینا. باهوشی آزاد. رفتم توی محله درب و داغونه خونه هم نه بچه ها، یه اتاق از یه خونه یه پیرزن گرفتم، تو اون اتاقه داشتم زندگی میکردم اوایل. بعد شاید باورتون نشه من اونجا برای اولین بار با بوی تریاک آشنا شدم، چون پسر خانومه هر شب میومد تریاک میکشید. من بعد از اون فهمیدم چرا بی خود و بی جهت خوشحالم، ولی قبل اونو هنوز نفهمیدم. چرا تو عکس‌ها خلاصه که سختی و مشکلات تو زندگی همه هست. من شما اگه اجازه هم کوتاه میکنم خیلی هم ناراحتم بابت این موضوع، خیلی دوست دارم بیشتر کنارتون باشم، ولی واقعا نفسم میگیره و انرژیم تحلیل میره بعد 10 دقیقه رو. خیلی دوستتون دارم. ان شاءالله هفته‌های دیگه سعی می‌کنم رو خودم کار کنم. این بچه زودتر بیاد دیگه، داره دهن منو سرویس میده.